تنها در جنگل‌ها و کوهستان‌های دورافتاده قطب شمال 4 شرکت کننده باید به مدت 10 روز بدون آب و غذا توی سخت‌ترین شرایط برای بقا در مقابل طبیعت وحشی و جانوران درنده تلاش کنند. در گروه‌های 2 نفره بدون حضور تیم فیلمبرداری، بدون تماس با همدیگه و کاملا عایق از دنیای بیرون. در پایان روز 10 تیمی که همچنان توی چالش باشه و به مقصد مشخص شده برسه برنده این چالشه. انسان در مقابل طبیعت، قطب شمال. سرم گیج داره میره، ولی انگشتای پاهامو حس نمی‌کنم. کمردرد شدید دارم. شکمم خالیه و دیگه ما واقعا مثل روز اول و دوم نیستیم دیگه، هیچی برای از دست دادن نداریم. هیچ آقا شرایطو میبینید دیگه، کم بریم استراحت کنیم. چی بگم خواهر؟ قبل از اینکه سریال اصلی شروع بشه یه تشکر ویژه میکنیم از یوسی تتو که اسپانسرینگ امسال ما رو بر عهده گرفت. اگه توی آلمان زندگی میکنید و دنبال یکی از بهترین استودیوهای تتو هستید، حتما به یوسی تتو توی برلین سر بزنید. و اگرم توی ایران هستید و دنبال یه طرح تتو خفن هستید، حتما به اینستاگرامشون پیام بدید و طرح خودتون رو به صورت رایگان تا آخر امسال باهاشون طراحی کنید. ممنون از حمایتاتون و ممنون از یوسی تتو. بریم برای ادامه سریال. بچه برگشتم همون جایی که کیفمون بود، دیدم فیفی نیستش. بعد تعجب کردم تا نکنه اتفاقی افتاده. بعد دیدم فیفی هم رفته اون ور رودخونه، اونم دنبال مسیره، ولی خبر نداره که من مسیر رو پیدا کردم. و اینو خواستم بهتون بگم بچه‌ها، واقعا ما توان این که روزی 10-15 کیلومتر رو بریم و داریم، ولی زمین اینجا خیلی بده. زمین اینجا خیلی بده. اگه یه زمین صاف بود، یه دشت صاف بود، یه جا چه میدونم تو جنگل بود، یه مسیر صاف بود، ما فکر کنم روزی 20 کیلومتر هم میتونستیم بریم. الان ما 2 ساعته معطل اینیم که بدون اینکه خیس بشیم از این رودخونه رد بشیم و چکمه همراهمون نیست. اگه چکمه همراهمون بود که همین الان چکمه تو پامون بود و اونور رودخونه بودیم دیگه، ادامه مسیر رو داشتیم میدادیم. ولی خب با این شرایط خیلی سخته. امیدوارم که شما هم درک کنید. خب آقا، مثل که اینجا چون دشتی که پر گوزنه، قبلا شکارچی‌ها اینجا کمپ کردن احتمال زیاد. چون اون جلو اگه ببینید اون دامنه کو پر گوزنه، گوزنا بیشتر اونجا. احتمالاً یه شکارچی چیزی اینجا کمپ کرده. ما امشب همینجا میمونیم. ها آرمان، نظرته؟ چوبم اینجا زیاد ریخته، دیدین که؟ آره. چوبایی که درخت شکسته رو نشون بده، اینجا چوب زیاد ریخته. پر چوبه واسه پناهگاه هم عالی. خیلی خوبه. چوبم اینجا یه دونم چوب از این تخته‌ایه. دوباره. خوبه. اینم خوبه. خوشگله، خوبه. آره. و جالبیش اینه که اینجا بلوبری زیاد هست. میتونیم با بلوبری امشب دیروز که نتونستیم بلوبری بخوریم، حداقل امشب با بلوبری میخوابیم. خوبیش اینه. حالم خیلی بده. خاطر اینکه به شدت گشنه‌ایم. یه وعده غذا خوردیم دیروز، راه افتادیم الان یک روزی که غذا نخوردیم و مسئله غذا نخوردن نیست، مسئله این که ما تقریبا 15 کیلومتر 20 کیلومتر 30 کیلومتر ما راه اومدیم تو این 2 روز. کمپ رو بندازیم، پر انرژی، اشکال نداره. فدا سرت دایی. آقا من بطری آبم پر کردم دوباره، چون که حدس میزنم بعد از این دریاچه دیگه دریاچه مریاچه سرامون نباشه. البته امیدوارم. فیفی تو چه حسی داری شنیدی؟ من فقط دوست دارم از این رد بشم، بعدش اون موقع میتونی نظر منو بپرسی. اوکی. من ندیدم آخر راهو چطوری. ندیدی دیگه، اعتماد کن بچه، بهترین راهیه که میشه پیدا کرد. کفشمو بیرون نیارم. نه نیاز نیست. دوباره نخواد بیرون. به فیفی گفتم اینقدر خوشحال شد. نشست کنارم میخواست کفشش داره، گفتم با در نیار. آره. بریم رودخونه هم رد کنیم و بریم به سمت جلو. لیتس گو. فیفی نظرت چیه؟ نمیدونم سنگاش لیزه یا نه. بیا بابا بیا، حالا لیزم باشه مجبوریم کنار بیا. من جلو میرم تو عقب. باید با هم بریم. اوکی بیا. خب من استارتشو میزنم. اوکی؟ بیا. وای. اعتماد به نفس چیزی نیست، بیا. اعتماد به نفس چی؟ وایسا. یه پاتم بذار این جلویی دیگه. تمام شد رفت. الان چیز داری دیگه، بالانس داری. بیا تو میتونی فیفی بیا.
خب بیا، من با احتیاطم، تو بیا میتونی. اون تکون میخوره و نگران نباش. اوکی؟ حالا یه پات بذار روی این، یه پا روی این سوار نیست. تمام. حالا بیا روی این. ایزی، آفرین. اینو حواست باشه. دیدی تا اینجاشو تونستی، بقیه‌اش هم میتونی. بچه‌ها بقیه‌اش یه ذره بدتره. ولی از پس اینم برمیاد. ایول. پشت سرتو ببین چقدر اومدیم. آره ولی سنگ نیست اینجا، چجور بریم؟ یه کارش میکنیم. من یه از این بالا میتونیم بریم. بعد چپ راه دیگه نداره. ماشاءالله. رو به رود. آره. این بزرگه ولی قدم بزرگ بر ندار. ماشاءالله. بعد روی این همینجا وایسا. مسیر بعد الان من میرم بعد 2 تا بارو بیا. خب. هیچ شد پات؟ هیچ شد؟ نه ببین به خاطر ببین تا اینجا نیسته ولی این شلوار بازیه نذاش آب بره توش. خدا رو شکر. بزن خرش. همینجا کم کنیم. تیم میت عالی. پایتو بیشه؟ لیتس گو. اینجا کمپ میکنیم. یه خورده ناهموار هست ولی خیلی بهتر از اون بره. کمپمون رو اینجا میزنیم. بعد آتیشی هم که اونجا هست و سنگاشو برمیاریم میایم دورمون نزدیک کمپمون آتیش روشن میکنیم. بریم برای اول تجهیزاتو در بیارم، ببینم چادر مادر همه چی در بیارم آماده بذارم و بعد سنگا رو برم اونور و بریم برای کمپ کردن. جایی که هستیم خیلی باد شدیدی میاد، یعنی واقعا باد افتضاح، مریض نشیم. کناف، برزنت زیر، کیسه خواب و خود کمپر، اینا رو آماده چیدم. الان باید برم کمک آرمان بار اوکی کنیم و ببینیم تنگمون در چه حاله. درخت خوش شده، میبینین هیچ برگی بهش نیست. کنم گزینه خوبی باشه. چقدر هم پوست داره، خوبه. این عالیه برای آتیش درست کردن. اینجا هم هست باز تو زمین. کج شد. آماده ایم. اینم از این. ببخشید که بریدیمت ولی خب خوش بودی، برگ چیزی هم بهت نبود. حالا اینو باید ببرم.
خیلی به درد آدم میخوره طبیعت، ولی استقامت و قدرت بدنی هم نیازه. همین چوبه خوبه. بده من اوکیش میکنم. رو بده. خسته نباشی. خب آقا ما تازه داریم میرسیم به اون لوکیشنی که دیشب توی نقشه مشخص کرده بودیم. ببینید بچه‌ها دو تا کوه جلومونه، یکیش اینه یکیش این. ما از این کوه از سمت چپش باید رد شیم و خدا رو شکر بالای کوه نباید بریم. از دامنه کوه باید رد شیم و بریم به سمت جلومون. پشت یه دونه دریاچه میاد که اگه رسیدیم امشب می‌خواستیم اونجا پناهگاه درست کنیم. بعد امیدوارم که اونجا چوب باشه. این اگه اونجا هم چوب نباشه دیگه فندک و چخماقو باید بندازیم دور. ماهیگیری هم دیگه باید فراموش کنیم، چون ماهیگیری بدون آتیش فایده نداره. ما میتونیم آتیش با علف درست کنیم، ولی به هر حال یه چوب یه چیزی باید بندازیم تو آتیش که چون که علف زود میسوزه. بچه‌ها ببینید مسیر رو اصلا ببینید. خدایا این مسیر ماست. این مسیر ماست. فیفی دفعه بهت زنگ زدم میاد تو چالش من. آره ایوه فیفی پوسکالو بیاست. داره از این ایوه بیاست. اوه نه ولی بیا سریع بریم دیگه، راهی نداریم. اینجا بهتر شد، اینجا بهتره، اینجا اوکی. اینه بچه‌ها ما راه دیگه ای نداریم دیگه. چیکار کنیم؟ آخ ای جانم. کفشانشون بده کلا قرمز شد. آره کفش منم همچینه. وای پاچه‌ام این شله دیگه. شله. خب اینم که ایزیه و تمام. بیا Let's go به سمت هدف. بعد اینکه بچه‌ها ما واقعا می‌خواستیم خیلی کانتنت های بیشتری بهتون نشون بدیم، آتیش درست کنیم، پناهگاه خفن، چه میدونم ماهی بگیریم، ولی دیگه خداییش شرایطو دارید می‌بینید دیگه. بهتر از این از دستمون برنمیاد. اگر من تمام تلاشمو دارم میکنم تو این چالش. بچه‌ها اینقدر راه اومدیم ولی همش سربالای رو، ولی ویو رو شما نگاه کن. تو نمیدونم مشخصه خیلی خوشگله، در صورتی که آدم غذا داشته باشه، چادر داشته باشه. بعد بکن اینجا جاشو تصور کنین که بیاین مثلا با رفیقاتون بعد بیاد اینجا گریل کنید بغلمون، موزیک هم بذارید. وای چقدر حال میده. حالا نه که بدون غذا باشه بیا اینجا. سخته، سربالایی سخته. کاش که مسیرمون صاف تر بود یا تذره نمیدونم. خیلی سربالایی ولی داره الان دارم از کوه بالا میرم. ببین یه سنگ زیاده تا دلتون بخواد اون بالا. نمیدونم هر چی بالا میریم تموم نمیشه، اصلا باورت نمیشه. نمیدونم کجاییم. هرچی بالا هم میریم از زمین دور نمیشیم. دیگه جا عجیب غریبه، من ندیدم تا حالا همچین جایی. هم به ایران بودم سنم کمتر بود، در نوردی میرفتیم، صخره نوردی میرفتیم. خب جاهاش قابل درک بود با اینکه اصلا تو دره و صخره و اینا، ولی ما اصلا نمیدونم چرا اینجوریه. حالا اینجا پامو بذارم آخر میره پایین از این طرف. خیلی راش بده ولی باحاله، دوست دارم. تهران رو میبینیم. چطوری؟ چرا خیلی درده. کیفم سنگینه، خیلی درده. بچه جایی پیش که وایستاده بودیم استراحت کنیم، میگم مهران بریم، بعد مهران داره چرت میزنه. یعنی انقدر خسته شدیم ما که اصلا یه ذره میشینیم خوابمون میگیره. نم بارون هم داره میاد. همینه اون که غذام نداریم. بلوبری نیست این منطقه، فقط اون مشکی است که اونم خیلی بدمزه. من از اونا خوردم. من یه ذره خوردم. آره خیلی بدمزه خوردم، گاز زدم، بعد هسته‌هاش رو ریختم بیرون. بذار بشیم استراحت کنیم بریم. بچه‌ها ما رفتیم یه چند تا چوب آوردیم برای ساخت پناهگاه. چیزی که من و آرمان بهش فکر کردیم این بود که پناهگاه هشتی بسازیم. این دوتا چوب که میاد کنار هم، دستتو بریدی؟ آره این دوتا چوب میاد کنار هم به هم وصل میشه، یه مقدارش هم میره تو زمین که سفته مونه. دوتا چوب هم روبروش قرار میگیره، یه چوب هم از وسط به هم وصل شده. یعنی یه دونه اینجوری روبروش، آره. یه دونه وسطش میخوره. این چوبه روبرو یا نه یه چوب دیگه برای روبرو پیدا میکنه.
این چوبا هم 2 تا میشه اندازه این. اینا رو به هم وصل میکنیم و زمین رو میکنیم. یه دونه همینجوری بعدم برزنت رو میندازیم روش. اوکی. لیتس گو. بریم. چاقو. اوکی. حال نه آجی ولش کن. زمینی آجی این. آره اصلا سنگه. نمیشه. ببین بعد اینوری باشه ها. کیه؟ با چی درست کنم؟ اینجا با سنگ منگ بذاریم. بریه رو یه ترایی بزنیم ببینیم. این میره پایین. این بر میره راحت هم پایین. یه عقب. نه منظورم این که رو پایین. ها. خیلی. یه بالا بزنه خوب. بیا. الان خودش وایسا. نه. مثال. این اولی هنوز حاضر نیست آخه. این یکی هم باید درست کنیم، بزنیم به هم بعد استوب کنیم محکم بزنیم. اونو میتونیم بخوابونیم. یه دونه این خوبه بزنیم با یه دونه اونجا. این خوبه، این صافه. آره دیگه اینم صاف. آره بذارش رو این باید نگاه اینجوری نه بذارش رو این بیاد بالا. اینجا بزن. اینجا؟ آره. بچه همین الان با نفسامون گرفت. خودتون شرایط ببینید. از این سمت باد خنک داره میاد. باد یخ. ما خیس عرقیم و گوش نمونه. واقعا بچه دقیقا مثل سال قبل. واقعا من الان دارم از خودم پرسم که واقعا من چرا دارم یه همچین چالشی میگیرم؟ واقعا چرا؟ نمیدونم. مسیرمون هم که روبرومون دارید میبینید همش بلندیه. یعنی ما خسته گرسنه یه مسیر درست حسابی هم نداریم، همش بلندی. از بلندی باید بریم بالا پایین بالا پایین. یه خبر بدی دیگه، ما دوباره خوردیم به سربالایی. خودتون مسیر ما اینه. حالا بین این دو تا کوه هستیم که بهتون گفتم. من فکر کردم دشتی چیزی اونجا، ولی مثل اینکه اینم یه ذره سربالایی داره. یه ذره نه، خیلی بیشتر از یه ذره. انرژی نداریم دیگه واقعا به زور داریم راه میریم. واقعا به زور داریم راه میریم. یعنی من هر قدمی که دارم برمیدارم فقط واسه اینه که نمیخوام شکست بخورم تو این راه. ولی واقعا شاید خیلی سخته. آفرین. آفرین. الان پشت سرتو ببین. واو قشنگه. این در صورتی که جوجه کباب جلوت باشه. ولی در صورتی که برای تفریح اومده باشی نه چه خوش. میدونم میخوای چیکار کنی ولی
اشتباه دارم اشتباه میرم. میکنیم. منم نمیدونم. میدونم چه حرکتی میخوای قفل کنی تو هم. آره ولی این چوب کجا این چوب کجا؟ شدن که اندازه میشه. باید باشه. یه ثانیه بگی. ها؟ تقریبا. درسته دیگه. من اینو اگه اینجوری کردم خاطر که اون چوبم بره روش بتونیم گره بزنیم. برای اونه. این الان اوکی. اینو ببندم اوکی. بپیشم دورش درست میشه. نخود بیاره. زیاد نکش که پاش. اینو برای بکش. اینو؟ برای بکش. یه چوبم میاد روش. این میره پایین اصلا باعث میشه که این اصلا بیرون نیاد. میرسه. میتونی برش داری با یه دست. میخوای اینو برش گردونیم اینجوری اینوری همون دیگه، یا یکم بریم بالاتر چون اینجا سرپایینیه. اینطوری باید بگیری. اینجوری بخواد. آره دراز بده. آره یکی اینجا یکی اینجا. از اینجا بگی. بلند کن. نه نمیشه. از اینجا گفتم و وسط. خب این کلا تنگتره. ها حل. همونو بذار اون بیا. درش میشه. اوکی. حل. آتیشو اون سمت چپ راست پاتو حل. بزن. خب آقا چیزی که الان دارید میبینید ما تا اینجا در یه ساعتی درگیرشیم. تا اینجا رو درست کردیم. الان چون شارژ دوربینا خیلی باید سیو بشه، بعد از اینکه تمامش کردیم براتون دوباره فیلم میگیرم. الان یه ساعتی واقعا دارم فیلم میگیرم، هم با گوپرو هم با اوزمو. بعدش که تکمیلش کردیم براتون فیلم میگیرم از پناهگاه جدید. بچه اومدیم تقریبا کوهیم دیگه، بالای کوهیم. از بالا ویو رو خواستم بهتون نشون بدم. ببین همش سربالایی. اصلا نمیدونم اینطوریه که میرسی میبینی اون بالاترین نقطه است. بعد میگه خب مثلا میرم با اون بالا، بعد میشنم دیگه، حالا بعد میرم پایین سربالایی. بعد با اون بالا میرسی میبینی وای نمیدیدی تو اینجوری دوباره باید بری بالا. این مغزم درد گرفته و هرچی میریم بالاتر بادو میبینید. باد خیلی بیشتره. دوست دارم زودتر از کوه بیایم بیرون. هر چی داریم میریم رو کوهیم. مهران خسته شده دیگه. آقا ما واقعا سرویس شدیم. واقعا دیگه من به اینجام رسیده. تو چی فیفی؟ نفسم بالا نمیاد. همش سربالاییه. بچه ها همش سربالاییه. مثلا همینجا هم ببینید اینجا سرپایینی دوباره سربالایی. کل مسیر اینه. فکر کنم بدترین مسیر رو ما داریم اگه داریم از این مسیر بدتر. بعد هوام سردی. حتی کوه روبروی ما هم یخ زده. و واقعا نمیدونم چه کنم. ما
گشنمون هم هست، هر 200 متر یه بار استراحت میکنیم چون نفسمون دیگه بالا نمیره. یعنی خدا این چه چالشی بود واقعا بچه‌ها، واقعا جدی میگم اصلا حدسشو نمیزدم که تو این مسیری که ما داریم پر از کوه باشه. فکر کردم ما تو دامنه‌ایم، یه راه صافه، ولی نه متاسفانه اینجوری نبود. خب از موقعی که به شما گفتم بری پناهگاه بسازی تقریبا یک چیز حدود 2 ساعت و نیم و گذشته. باد باعث شد 2 ساعت زمانمون بره. دقیقاً هم باد هم باهوشی خودمون، چون استقامت شهرداری آقا شهرداری نداشت. یه چیزی درست کردیم. ما روز اول اومدیم تو یه دونه حرکت معروف داری اونو بزنن تو آره تو یه رو این کاری کردیم و پناهگاه رو زدیم. حالا اومدیم 3 ساعت نگاه کنید چی ساختیم. نه خدایی دهنمون سرویس شد حاجی برای ساخته این. از قبلی بزرگتر، جادارتر. شهرداری هم گفته که مجوز میده یه طبقه هم روش بزنیم. 4 تا ستون زدیم، کشیدیم روش، زدیم آره. تق تموم شد. این خداییش کار 10 دقیقه است، ولی باد داره دهنمون سرویس. باد اون ورشو میکن، اون ورشو میذاریم، این ورش کنده. ستونا رو از بین بعد من میبرد. گفتم 2 تا سوراخ بزنیم این ور اون ورش که باد رد بشه، ولی خب نمیزنه. نه حیف. که بفهمید سفته. خب حالا داخلش رو نشونتون بدم، نگاه کنید. قشنگ یه همچین چیزیه. این سقفشه. حالا شاید بگی چرا بگی اون زیرمیرا بازه، باد رد میشه، ایراد بگیریم. نه اصلا مشکلی نیست. ما میخوایم اتفاقا اکسیژن وارد این چادر بشه، خفه نشیم. ولی خب بادای خیلی شدیدتری میاد. گفتیم که اون زیر باز باشه زیاد مهم نیست. سنگ منگ هم نداشتیم، مثلا اینجا رو سنگ چیدیم بسته شده. اینجا رو سنگ چیدیم قشنگ تا اون ته. نگاه کنید سنگ چیدیم. این ور که بسته است، اون جایی که خیلی بازه رو کوله پشتیامون رو میذاریم دیگه قشنگ بسته بشه. معلومه خستم نه؟ چه داغونم، گشنه اصلا. خستگی که خستگی خدایی داریم میمیریم. آخه برام کفشو پرد. لبای من خوش شد اصلا. دهنم بلوبری خوردم. یه 200 متر 150 متر پایین‌تر رودخونه بود، میریم اونجا آب میاریم. حاجی بعد بریم الان اینا رو پهن کنیم، کوله پشتیامون رو بذاریم، بعد بریم سمت رودخونه آب بیاریم، بعدش آتیش روشن کنیم و به امید خدا کارهای قلاب ماهیگیری انجام بدیم و بخوابیم دیگه. فردا 100% بعد بریم یه رودخونه پیدا کنیم ماهی بگیریم. آرمان چه می‌کنی؟ حاجی درخت‌ها رو نکنی. چیزا رو. اون فکر کنم پایینی ها شاخ بوتا رو میگی. اونا رو نه، اونا خیلی نرمه، خیلی رو خواب روش خیلی خوبه. امشب شب به شدت سردی رو قراره پشت سر بذاریم، چون وسط دشتیم. وسط دشتم که باشین باد مستقیم میخوره بهتون و شما هیچ امکان اینو ندارید که مقابل باد وایستید. ولی پرقدرت روز دوم ان شاءالله تا 10 روز دیگه دووم میاریم. خب بچه ما الان با فیفی داشتیم اینجا رد میشدیم که یه آبشار خیلی قشنگ جلومونه که ببینین چی پیدا کردیم. هولی شیت، اینا شاخهای گوزنن. 1 2 این چقدر خوشگله. 2 3 4 تا تیکه است. همه اینا رو همین الان من اینجا پیدا کردم. 100% همون خودمون میبریمش. قبوله؟ آره بابا. اوکی 2 تاشو برای من 2 تاشو برای تو. قدرتو میندازیم دور. اونو بنداز، اون چیزی نیست. قدرتو میندازیم به جاش اینا رو قدرت میذاریم. بعد خیلی حال کردم. یعنی از روزی که این چالش شروع شد تو فکرم بود وای میرم چقدر خوب میشه اگه شاخ گوزن پیدا کنم، که امروز خوشبختانه پیدا کردیم. بچه هوا داره کم کم تاریک میشه، موی من چقدر به هم ریخته است، اصلا کل ظاهر من به هم ریخته است، داغونیم، بی سرخیم، خسته‌مونه و جا برای پناهگاه خوبم پیدا نکردیم. به احتمال زیاد دیگه امشب یه جورایی یه چیز معمولی بسازیم و توش بخوابیم دیگه. واه خیلی خسته‌ام. بارون هم دوباره شروع کرد داره میزنه. جلو رو ببینید، اینم از ابرا.
بریم. یی از عدد مونده ولی یی رد شدیم. خب حالا اینجا چجوری؟ نه باید بطری پر کنم. یه فیلتر نمیخواد اینجا. جلبک داره. جان مرد جنگلی باشد آب میخورد. دهنم سوراخ. میدونی حتی حوصله ندارم دهنم فکمو بازه بسته کنم که قلوبای بیشتری بتونم، بقیهش میریزه. خب آقا ما الان میخوایم آتیش روشن کنیم ولی بارون گرفته، واسه همین باید با فندک آتیش روشن کنیم. چخمه خیلی طول میکشه، واقعا جونشو نداریم. اصلا نمیشه خیسه. آره فندک هم جزو وسیله‌های آتش زامون بوده، چیت نیست به نظر من دیگه. فندک داره. روز اول با چخماق روشن کردیم، انرژی داشتیم، وقتشو داشتیم، ولی الان واقعا نمیکشیم. هم توی دشتیم، هم بارون داره میاد، باد شدید داره میاد، نمیکشیم دیگه. فکر نکنی با فندک آسونا، فندک هم خیلی سخته. آره ولی خب آتیش راحت‌تر روشن از کردن. ولی چخماق. داشته کلی هم این پوست موستا و چوب داریم اینجا. بیا این استفاده کن. باد خوش، باد خاموش شد. روشن شد دیگه. چوب بده، چوب. اون زیر چوب خوش. اینا رو بگیر. اینا که نه اینا کوچیکا که آره بیا. کنار آتیش سیب زمینی حال میده. کنار آتیش جوجه حال میده. اینو نگاه. زیر پوست بود. نکشی شجی. نه دیوونم میگه. بنداز بره. زرت اینجا نمیسونم. خونه زندگیتون آتیش نمیده. عنصر باد با عنصر آتیش میتونه با هم خیلی کارساز باشه. اگر شما عنصر آتیشی و دوست شما عنصر باده، شما میتونین یه آتیشی به پا کنید. میگیم از گشتگی انقدر گشتم هزیوم میگم، اونم داره هزیوم میگه، نمیفهم چی میگه. آره دیگه میتونید آتیش به پا کنید. پاره این پاره. قدر خونه های گرمونه رو میتونید بدونید، قدر غذایی که میذارن جلوتون میگی بو میده، من اینو نمیخورم، من اونو نمیخورم. الان واقعا هر چیزی که نه این خیلی بده، هر چیزی هم که نمیتونم با این بگم هر چیزی باشه جلوم میخورم ولی قدر هر غذایی که جلوم بذارن با لذت تمام میخورم. من واقعا فکر میکنم، حس میکنم فردا دیگه برام دیگه هیچی مهم نی، پرنده، خرگوش، هر چی ببینم ممکنه شکار کنم بخورم. حتی این گوزنایی هم که اونور اگه نزدیک‌تر بودم ممکن بود با یه چوبی چیزی بیافتم دنبالشون، بزنم تو سرشون بمیرن، سلاخی کنم که کشتم واجی. چی تو باز بهتری؟ من بهترم. پس درون داغونی نه. من آتیش که روشن میشه یه ذره انرژی میگیرم، فقط همین. ولی نه منم مثل تو گشنمه، تشنه که نیستم. الان آب خوردیم پاره میشه واقعا. آب زیاد بخور، جدی میگم. من آب زیاد میخورم. امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه، چون که حال ما اصلا خوب نیست. وای بچه‌ها من خسته و گشنم در حدی که من اگه همین الان ولم کنی میمیرم. این دوست دارم بخوابم تا 2 روز 3 روز. ولی یه داستانی که هست اینه که شما وقتی که از این مسیر دارید رد میشید و هیچ پناهگاهی ندارید، هیچ جایی ندارید، وقتی که وای میسید اینقدر باد بهتون میزنه، باد سرد که از سرما میمیرید، مجبورید پاشید ادامه بدید. یعنی هیچ راهی وجود نداره که تو بخوای بشینی چه میدونم استراحت کنی بگی اوکی یه چای میزنم بعد میرم. نه اینجوری نیست، یا باید وایس یخ بزنی یا باید ادامه بدی. و ما الان نزدیک به 2 ساعته که می‌خواستیم پناهگاه رو بسازیم، ولی تا الان هیچ جای مناسبی پیدا نکردیم به جز اینجایی که من هستم. می‌بینید باد از پشت کمر من داره میاد، واسه همین میکروفون صدا باد زیاد نمیاد، معمولا خیلی زیاده و میتونیم از این بالا روکش پناهگاه رو بزنیم تا این پایین. 100% امشب قرار نیست که مثل هتل 5 ستاره خیلی خیلی خوب بخوابیم،
ولی به نظر من برای یه شب اوکی، چون اینجا گفتم بهتون درخت نداره، سنگای بزرگشون هم اکثرا زیرشون خیسن. چند تا سنگ خیلی بزرگ دیدیم همشون زیرشون خیس بود. اصلا همین زمینم که جلو من هست همش خیسه، همش خیسه و همینجا یه ذره خیسا. خب ولی خب چون که کلی جلبک و ملبک روش هست نسبت به اونجایی که ما دیدیم یه ذره خشک‌تره. الان من دوست دارم پناهگاهمو بسازم فقط بخوابم، با اینکه گشنمه دوست دارم با خواب گشنگیمو فراموش کنم. یه مشکلی هم که داریم اینجا اصلا دریاچه نیست. ببینید بچه‌ها این آبی که روبروی من دارید می‌بینید این ماهی نداره. دلیلش هم اینه که این آب برف کوه‌هاست. این کوهی که روبروی من هستن تا یک ماه پیش همگی پر از برف بودن و این آب برف اون کوه‌هاست. نمیدونم چی بگم، یعنی من تا مرز گیواب رسیدم ولی نمیدونم واسه چی دارم ادامه میدم. مثلا واقعا با اینکه روز دومه اینقدر شرایط بده، من و فیفی یه پسر دختر این هم بار و کولمونه، بعد مسیری که باید بریم مسیرش همش سربالای کوه، سربالای کوه. همین امشب اگه اینجا بخوابیم مسیر ما فردا پشت این کوه است، ما دقیقاً از این مسیر باید بریم. یعنی چی؟ یعنی بازم سربالایی. اصلا نمیدونم چیکار کنم، نمیدونم چیکار کنم. گیواب که اصلا دوست ندارم انجام بدم فعلا تا الان، ولی امیدم به اینه که فردا که روز سومه یا پس فردا حداقل یه جایی پیدا کنیم بتونیم یکی دو تا ماهی بگیریم. اینجا معمولا ماهی میشه گرفت ولی حتما باید یه رودخونه خوب پیدا کنیم. یه دونه چوب اینجوری گذاشتم برای اینکه گوپرو رو بذارم و بالا از اون بگیره. نمیدونم ایده خوبیه یا نه، بریم ببینیم ایده خوبیه یا نه. یه بارون شدیدی گرفته، اگه بشنوید یه بارون شدید گرفته. ما آتیش رو روشن کردیم، این آتیش رو خاموش کنه وسط دشت هم هستیم، نمیدونیم چه غلطی بکنیم. من شرایط خیلی بده، آروم هم کم اعصابش خوب شد. شیت نمیدونم حس میکنید صدا باد یا نه، خیلی باد شدیدی داره میاد، خیلی باد شدیدی. آره الان بازش پول زندگی میکنه. زمین همه جا کلا خیسه، با همین الان هم داره بارون میاد. یعنی اگه هر جا ما بخوابیم جایی که پیدا کردیم کنار سنگ تا صبح کیسه خواب و کل زندگیمون خیس میشه و یخ میزنیم. حالا الان هم باید از این آب رد شیم. دقیقاً. ولی این آبش زیاد نیست، میتونی از آنش برمیم. Let's go. برو بریم. زانوان انقدر نمیدونم چجوری راه میدن، انقدر فشار رو دوتاشه درده. آب رفتوش؟ نه خداش بارونیه داره نجات هم میده. آره خداش. ببین
ببین ازش جون ندارم. وای منم جون ندارم ولی جا خوابم ندارم. میدونی از ساعت 10 صبح داریم راه میایم. یه غار رو برومونه شاید بتونیم اونجا تست کنیم. بریم ریسکه چون که دوره. بریم دیگه نمودم مجبور هم یه جا بخوام کار نمیشه. چون سربالای انرژی نمیگیره. نمیدونم بریم ببینیم نزدیکش باشیم. بچه ها اینم از شانس ماست. مثلا یه غار پیدا کردیم این جلوه ولی آبشاره. شیت نایس. البته ما چادر همراهمون نیست. چادر نمیتونیم بزنیم. یه روکش 3 دسته اونیم بدون رو به درخت شما خودتون من بگید که ما اینجا شروع میتونیم محقا درست کنیم. جوابش درسته هیچ کنه نمیتونیم. خب آقا ما نشستیم ذره استراحت کنیم. فیفی چپ تو ببین. از این کوه بلنده ما گذشتیم باورت میشه. الانم بارونش شدید داره میاد. روز دومه. من ترجیح میدم رو تختم باشم، تو خونه باشم، تو هتل باشم، نمیدونم. ترجیح میدم هر جای باشم به غیر از اینجا چون که گشنمه شدید. ولی اشکالی نمیتونم بکنم. اگه اینجا بمونیم نمیدونم هیچ کار مغزم درست کار نمیکنه. هیچ کاری نمیتونم بکنم. اگه بمونیم مثلا خیس میشیم و یخ میزنیم. مجبوریم بریم که پناهگاه پیدا کنیم. حتی اگه گیواپ هم بخوایم بکنیم تو این هوا هلیکوپتر نمیاد. هیچ آیتمی نداریم به جز مبارزه کردن ادامه داریم. بارونش خیلی شدید شد. پس let's go. آماده ای؟ let's go. جا پیدا نکردیم. زمین خیلی بده. هوا هم داره تاریک میشه. الان دوست دارم هست. یه جا پر از درخت کم کنیم آتیش رو بکنم من بخوابم. هرچی میریم به امید این میریم جلوتر جا پیدا کنیم. اصلا جا نیست. همه چیز خیسه. یعنی پام تو آبه. نگاه آقا شب اول این تجهیزات کیسه خواب ما اینو بلد نبودیم استفاده کنیم. فکر کردیم خیلی طول میکشه بادش، انرژی هم نداشتیم. ولی الان من تستش کردم خیلی خوبه. الان میخوایم بادش کنیم ببینیم چقدر باد میشه. خالی نمیشه نه؟ اون برش هم باید همینجوری اون بالشتشه. اون برش بالشته. این هم ضد آبه هم ضد سرما، یعنی سرما رو انتقال میده. لاخش اون چیزا رو بذار توش اولا. نه اون یارو رو ببین. آره اونو بذار اول یه ذره با این باد کنی بعد نه با این بهتره. اصلا باد خارج نمیشه. اونجوری باد خارج میشه. با اینم همون جوریه. آره خیلی یه جایی رو با این باد میکنم. اگه بله، جایی باد. که خارج میشه باد. میذارم ادامهش رو میارم. اینجوری باش. خیلی زور ولی چاره نداره. وضعیت خسته شدم. به خدا جدی دارم میگم. نه که بگم الان دارم باشه دور میگم. خسته شدم. باد دهنمون رو سرویس کردیم. آتیش نداریم. بریم ببینی زیرش بازه. اصلا نمیشه. به خاطر باد. اگه باد نبود میشد. بهترینش رو میساختیم. ولی نمیشه. یه وسط دشت نباید کمپ کردیم. اگر هم نمیخواستیم کمپ کنیم باید حداقل 10 کیلومتر دیگه میرفتیم. خودم هم واقعا خستم. واقعا آسی. ولی چه کنیم دیگه. مجبوریم به ادامه دادن. یعنی باید ادامه بدیم. گیو اپ کردن معنی نداره واقعا. میخوای بیام؟ بده من. تو خیلی آتیشو چیز کردی، پات کردی. یه خبر خوب آقا، بالاخره ما یه جای خواب پیدا کردیم. دقیقاً پشت سرم. یس درست دارید میبینید کنار فیفا. جای خوبیه. ببین کتفم برگردم شبیه آره. آرنولد میشم اینجوری. منم همچنین. جست من کم کم دارم میمیرم. اصلا من حالیم نیست. میزنم مربی بدنسازی و این داستان. میتونی بری تو کار قاچاق. مثلا گیم بزنی. خب آخرش هم نبود. از ترکیه تا آلمان.
اینم راست میگی. بچه‌ها زمینش بد نیست. ما دقیقاً مثل دیروز لوکیشن اینجوری میاریم پایین، ولی امشب قبل از هر چیزی ما پتو و کیسه خواب اینا رو پهن می‌کنیم که مثل دیشب دیگه اذیت نشیم. و لیتس گو بریم که پناهگاهمون رو بسازیم. من دارم میمیرم از خستگی گشنگی. تا جایی که تونستم فقط آب خوردم. وقتی راه میرم نگاه بطری 20 لیتری داره تکون می‌خوره. بعد دوست دارم الان بگیرم بخورم. آقا ما کیسه خوابا رو زیر اندازه کیسه خوابو باد کردیم. کیسه خوابامون رو انداختیم به همین صورت. یه ساعت آتیش روشن کردیم. بعد الان بارون شدید اومده وسط دشت، سرما. به قول آرمان خیمم که از این ور آتیشمون هم خاموش شد. وضعیت واقعا همین شب دوم خیلی داره بد میشه. چه کنیم دیگه؟ این خیمه ای هم که زدیم باد انقدر شنی روبرو باد انقدر شدیده باد. الان من میترسم شب پایه هامون هم زیاد محکم نی، میترسیم شب خراب شه رو سرم. اگه خراب شه این آتیش هم بالا همینجوری زغالش هم باشه چادر میفته رو آتیش جفتمون به چخ میریم. حاجی من واقعا میترسم این بیفته بدبختی. نمیدونم چیکار کنم. اون هم داره اون پایه هم داره چیز میشه. نگاه میلرزه. به پا آرمان یه دسته چیز بزنی رفته در رفته اجاش نه ولی هولش بده. ببین باید بیاد پایین. درسته جاش درست دار جاش درست. چیکار کنم الان من اینا رو دوباره یه ساعت بخوایم دوباره بزنیم بارون زیر بارون چه گویی بخوریم. دوربین شکاری هم من نمیدونم ضد آب نی. الان دشته من نمیدونم کجا بذارم. احتمالاً از حیوون بیاد نمیدونم کجا کار بذارم. خب آقا ساعت فکر کنم تقریبا 10-11 شبه و هوام دیگه واقعا خیلی تاریک شده نسبت به قبل، ولی اینجا میگم هواش تاریک نمیشه. یعنی اکثر مواقع اینجوری میمونه. تو زمستون که 6 ماه کلا تاریکه، خورشید ندارن. توی تابستون هم که قشنگ 6 ماه اینجوری دیگه. اینم از پناهگاه ما. بچه ورودیش از این سمته محکم، ولی من در کل یه ذره سنگم گذاشتم که محکم‌تر شه و این قسمت هم که دیدید افتاده هیچ کارش نمیشه کرد، چون که باد خیلی شدید میومد و میاد. ما از سمت چپ می‌خواستیم بکشیمش ولی خب اونجا میدونست سنگ نمیشه. با کیف گذاشته، فیفی که راحته، واسه همین تغییرم نمیدیم. و بچه‌ها دوربین شکاری من دقیقاً همینجا کاشتم. جان که شب اگه حیوانی چیز اومد ما بتونیم اون یه تصویرم از اون حیوانه داشته باشیم. امسال ما از این دوربین شکاری هم بردیم. البته فکر کنم تا الان فقط خودم نشون بده. و آقا غروب آفتاب همین چند دقیقه پیش تمام شد. من مشغول درست کردن پناهگاه بودم و از اونجایی که ما و تیم بتا هم قرار داشتیم که هر شب طرف غروب آفتاب زوزه کنیم، من امشب یه ذره دیر زوزه میکنم ولی بریم. لیتس گو. یه صدای زوزه دیگه هم شنیدم. اینا فیفی بود. فیفی هم یادش نمیاد. آره فیفیه. اوه ترسیدم گفتم نکنه گرگه. بچه‌ها اینا بهتون بگم من دیروز 3 تا گرگ دیدم. خیلی دور بودن ولی از رو دومشون تشخیص دادم گرگن. بعد تا من ازشون فیلم میگیرم که خیلی دیر شده بود. واسه همین دیگه فیلم نگرفتم. اینا سریع رفتن داشتن رد می‌شدن. و تو این منطقه پر گرگ هم هست. و خطرناک‌تر از گرگ خرس هم هست. یعنی تقریبا بیشتر خرسای سوره تو این منطقه هستن که ما هستیم. واسه همین من این سر اینجا رو باز گذاشتم و اسپری فلفل هم دم دسته. یعنی اگه خرس اومد اگه سری نباشه من میتونم سری با اسپری فلفل من فکر کنم 4 ثانیه 5 ثانیه ازش بشم. سری بذارم با کورش کنم. خب فیفی تو راحتی داخل؟ من داشتم زوزه میکشیدم چیزی از مرام و معرفت کم نذارم. آفرین. راحتی؟ آره فقط پاهم
یخ زده. ببین من فکر میکردم که اصلا پاهم خیس نشده خب چون کفشم یخ بود خودش. الان جورابامو بیرون آوردم دیدم خیسه دیگه. خیس آره خیس میشه. کفشه. این همه تلاش کردم تو که کفشمون آب آره. نره. حالا پناهگاه امشب یا دیشب؟ ما بخوابم از کیفیت خوابم فردا. از لحاظ بزرگی؟ امشب. یس. دیشبشم خفه میشدم. آقا. اینجا صورتم بود. آره همین که آدم هر شب پیشرفت کنه همینم خیلی خوبه. بچه‌ها هیچی پیدا نیست. آقا خواستم فقط اطلاع بدم کلامو پیدا کردم تو کیسه خبرم بود. الان اومدم نهران داره این چادره رو صفر میکنه. هی باد میاد هی باد میبره. بعد منم اومدم وسیله رو گذاشتم. الان دیگه تقریبا میخوایم بخوابیم. انقدر سرده. بعد این تیکه‌ای که بازار رو نمیدونم انگشتر رو میبینید یا نه. این تیکه داره باد یخ میاد. خیلی هم زیاد. خب آقا ما آماده خوابیم. فیفی تو خوابی؟ فیفی هم خوابه. الان خوابه اصلا حرف نمیزنه. و این بغل رو ببینید چت ویوی ما خوشگله. این ویوی من از این سمت. و اینا باید بهتون بگم بچه‌ها ما هر شب همون جوری که هستیم میریم تو کیسه خواب. یعنی حتما با کلاه شلواری که داشتیم در صورتی که خیس نباشه. مثلا شلوار من امروز خیس بود فقط شلوار رو عوض کردم و با همین کاپشن که تنمه اینجوری میریم تو کیسه خواب. ما حتی با این کاپشن رو چه بدونم شلوارم که میریم تو کیسه خواب باز یخ میزنه. دیگه اینا رو اگه در بیاریم که تا صبح میمیریم. و خلاصه امیدوارم که تیم بتام حالشون خوب باشه. همه چی اوکی باشه. فیفی تو راضی از امروز؟ منم خیلی راضیم. ما درسته که آذوقه و پناهگاه پیدا نکردیم ولی به جاش خیلی پیاده روی کردیم. خودمونم نمیخواستیم ولی از بس پناهگاه نبود فکر کنم 5 6 کیلومتر ما رفتیم تا یه جای اینجوری پیدا کنیم. ولی راضییم از پیشرفتمون. روز اول و دوم برامون این بود که تمام توانمون استفاده کنیم چون که از فردا من میدونم که بیالتر میشیم بی‌استر میشیم چون که ما امروز فقط چند مشت بلوبری خوردیم. دیروزم همچنین این چیز خاصی دیگه نخوردیم. فقط بلوبری. فردا فکر کنم یه ذره کمتر بریم ولی فردا هدف اصلی ما اینه که چی فیفی؟ یس ماهی بگیریم. فردا هدف اصلی ما اینه که ماهی بگیریم. فیفی هم مثل این که واقعا خوابه. بچه‌ها شب شما هم بخیر. دوستتون دارم. کسایی که تو خونه هستید منم دلم برای تو خونه تنگ شده ولی این بیرونم که آدم هست نمیدونم یه حالی دیگه میده یه جو دیگه داره. فقط کاش این گشنگی نبود. دوستتون دارم و شبتون بخیر. خب دوستان عزیز ما میریم برای خواب. هوا اگه تعجب میکنید چرا هنوز روشنه به این دلیل که این نقطه از کره زمین که قطب شمال بهش میگن هوا تاریک نمیشه یا اگه بشه برای ما نمیشه. چرا نمیشه؟ نمیدید به هزیان گفتن افتاد. گشنگی واقعا دارم میگم. هر عکس العملی که نشون میدم اسلو موشنه. یعنی حرف زدن هم اسلو موشن طور میشه. بارونم چاجی بارون پاره کرد. آتیش روشن نمیشه ولی دیگه چه میشه کرد. شبتون خوش. روز دوم با موفقیت. Let's go. Yes. تا روز سوم. بچه‌ها نصف شب شد من از خواب با صدای بارون رو میشنویم. از خواب بیدار شدم. اینجای چادرمون آب جمع شده و سنگین شده. امیرم خوابیده. باید هی تکونش بدم. بارون خیلی شدید شده. چادرمون چی؟ دمت کردم پاره. اصلا خیلی پاره. هم سرده هم بدن. آره دمای هوا خیلی اومده پایین. یعنی چیز عجیب. الان صدای بارون کم شد. خیلی اوضاع خرابه. بارون افتضاح شدید شد. سقف بالا سرمون یه ذره سنگین شد. اینجا سنگین شد اصلا. آره خدا کنه مهرانینا سرپناه خوبی داشته باشن. میشه اینجا نشسته. امیدوارم که بچه‌ها تو شرایط خوبی باشن. یعنی سرپناهشون اوکی باشه مشکلی براشون پیش نیاد. ما که تمام سعیمون رو کردیم سرپناه اوکی بسازیم که حداقل امشب بتونیم سر کنیم شب دومو. فردا صبح که بلند شدیم یعنی سرپناه رو جمع می‌کنیم و ادامه مسیر رو میدیم روز سوم. ولی هنوز که می‌بینی صدای بارون دوباره شدید شد. دوباره شروع شد. یه ذره کم میشه دوباره زیاد میشه. اصلا خیلی اوضاع خرابه. خودت بمون رحم کن. تمام نگرانیامون رو
استرسمون رو میسپریم به دست تو خدا. فقط تویی که میتونی توی این شرایط کمکمون کنی. خدا شکر بابت این نعمتت. ولی خب نعمتت داره دهن ما رو سرویس میکنه. هر چند دقیقه بار تو زمانی که بارون بند بیاد باید این چادرمون رو چیز کنیم. هی برم سقف بالا سرش هی تکون بدم. هی باید اینجوری فشارش بدیم که چون این وسط ستون نداره باید هی تکونش بدیم آب جمع نشه. اگه آب جمع بشه خیلی بده. همین گلو ملو درد نداری که؟ پایانم خیلی درد میکنه، سرم هم درد میکنه، اعصابم خون داره. ای خدا باید میگم تو دشت کم زدن خریت بود به قرآن، قبول داری؟ دقیقا اشتباهی کردی. تجربه بشه دیگه، باید تجربه بشه وسط دشت کم نکنیم. من میرفت اشکال نداره. بعد میدونی کجا کم کنیم؟ جاهایی که درخت زیاد هست. آره سقف بالا سرمون حداقل درخت باشه. باد جلوگیری میکنه از اومدن باد. بارون کمتر. آتیشمون آتیش نداریم، چی سرده، خیلی هوا سرده اصلا افتضاح بود. یه نیم ساعت من باید این سقف بالا سرمون رو تکون بدم چادر رو که آب جمع نشه. اینم شرایط دیگه، باید آدم باش سازگاری کنه. دوستتون دارم، شرایطتون بخیر. بچه الان هوای بیرونم یه ذره تاریک‌تر شده. تا ساعت 2 شب از وقتی که خوابیدیم تا الان یه سره داره بارون میاد. خیلی حس خفنیه این صدای بارون داره میاد، خیلی حال میکنه. فیفی هم که خوابه مثل یک اسب. این از وقتی که فیفی بیداری؟ سردته؟ کاپشن چیزی میخوای؟ نمیدونم یک کنیم 2 شبه. آره داری یه سر بارون بده. هوا امشب هوا از دیشب گرمتره. بچه بعد سقف چادر ما نمیدونم چجوری خیس میشه، ببینید نمیدونم چرا سقف چادر ما خیس میشه، به خاطر بارون نیست، چون دیشب همینجوری شد. واسه اینو یادم رفت بهتون بگم، من داشتم پناهگاه رو میساختم، انگشتم هم زخمی کردم. یعنی او چه بد بریدی. داشتم یکی از این گیرای پناهگاه رو فشار میدادم که سنگ، بعد گیریه در رفت و دستم خورد به سنگ. ناخونم فکر کنم شکسته، کلی هم خون اومد. البته چیزی نیستی، خراش کوچولو. شبتون بخیر. بچه هم نصف شبه، ما تو چادریم، مشخص نیست که بکنم که نور کمونه. صدای بارون رو میشنوید، یه بارون خیلی شدید گرفته که ممکنه اصلا بیاد زیرمون بریزه، بس نمونه. خیلی شدید بارون است و اینه که انقدر سرده داریم جفتمون میلرزیم. مهران که انقدر لرزید دیگه خوابش بود. من هنوز هم یخ میزنم، اصلا نمیتونم حرکت. این بارونه هم شروع شده. افتضاحه.